بسم الله الرحمن دست در نکنه Boş boş. Boş, evet. Bugün gün hörnüne Mağda. Ben dedim sana. Bırak bu zaman. Bırak bu zaman. Bırak bu zaman. الان چه میشه؟ الان چه دستم ببینم. Doğru, nasıl? Doktor. خانم امپراتور بله. میگم تو رو خدا راست شبوی خبر حمیده داری یا نه؟ نه من خبری ازش ندارم. آخه بچه چطوری بچه ها کجانی بچه ها بیچاره میری سرما معلوم نیست کجا منم نگرانشونم یه چه زندگی دارم وقتی حمیده از اینجا رفت بیرون دیگه اصلا دستم به کار نمیره. نه من خبری از حمیده ندارم. خبر نداری؟ نه. مگه میشه؟ تو رو خدا راست شبو من چیزی بهش نمیگم. من چیزی بهش نمیگم راست شبو. واقعا دارم میگم من خبری ازش ندارم. بلای پیرمرد بیچاره نگران بیچاره روزه میگه افسردگی یه صحبت میکنه بیچاره نگرانشه افسردگی بین یه مثل موقع صحبت میکنه خمم همینطور اصلا وقتی از خونه را بیرون همش خواب شه بینم نگرانشم میگم این بچه بیچاره گناه دارن توی هوا سرد سرمای خورن به دختر چه کاری با بلای به سر بچه بیچاره و اینا چه گناهی تقصیری داشتن حالا من نگرانشونم بهشونم نمیگم اگه جاشون ایدونی بهم بگو لااقل برم لااقل همین بچه‌ها رو بیارم اینجا توی خونه همین نه من خبری اصلا ازش ندارم. جدی میگم. حالا اگه حمیده خودش هم میخواد برنگرده اینا لااقل بچه‌ها رو بیارم اونجا مریض میشن من دلم براش میسوزه گناه دارن تو هم راست شو بگو من نمیگم تو گفتی ها نمیگم تو گفتی ها من خودم اومدم گشتم همه زنم گشتم یعنی پیرمرد بیچاره توی هوا سرما کلی دنیا دور زدم آخرش پیداش نکرد اگه هم تو راست شده ما نگی من میدونم شما بالاخره میره فیلم ازش میگیره اگه بهش نگو راست شده ما نگویی ما منم شکایت نمیکنم. چرا من؟ چرا تو؟ من اصلا خبری ازش ندارم دارم راستشو میگم. تو خبر من اصلا نمیدونم کجاست. من نمیگم که شما گفتین میگم خودم دنبال میگشتم پیدا کنم ذاتا حالا بیا کاری که بزراش به ما بگو برم این بچه ها بیچاره نه خوابشون ببینم سرما خورده توی هوا سر مریضن آواره نه جایی نمیدونم این راننده گلچوزه معلومه کی یه راننده خبر نداریم یا سراغشون نمیاد دیگه کجا رفتن پیش راننده نه من اصلا از اون راننده هم خبر ندارم. نمیدونم محل زندگیش کجاست کجا زندگی میکنه. به خدا چیکار خیلی میکنه؟ نگرانی ببین زندگی ظرفام ببین گذاشته وقت حالا صبح تا دورم که یه جای از اون همسایه این همسایه تو او خیابون تو این کوچه رفتم در روبایی پلیس اول که رفتم حمیده که ما همسی گفتم یه زنی باده تا بچه کوچولو میگه نه نیست گفتم یعنی چه بچه نیست حالا شما یه کاری که لاغل یه لقمه نون خالی هم برم بهشون بدم و ثواب داره به خاطری بچه ها خب منم خبری ازش ندارم وگرنه بهتون میگفت. آخه مگه میشه شما خبر نداشته آخه شما فیلم مگه ازشون آره نمی‌بینید؟ دیگه من خب الان خبر ندارم ازش. حالا چه راهی یه راهی بذار جلوی ما چطوری اینا رو پیدا کنیم نمیدونم. ببین الان خواب دیدم رفتم براشون یه شلغم گرفتم گفتم پزم براشون سرما خورد بچه‌ش تو خواب داشت سرفه میکرد گفتم من یه شلغم براش بگیرم بپزم و وقت حالا اصلا دلم با کار نرم گم این دختر نباشه این شلغم رو با اینجا بگنده فهمیدی؟ این زندگی چه حالیه چه وضعیه کمکمون کن اول تو بچه‌م خدا کمک کن هیچ کار من خبری از حمیده ندارم. چند بار بگم خبر نداره و پیرمرد ما چیکار کنیم بیچاره بین صبح تا نه آبی نه چایی نه غذایی از گلوش نرفت پایین دیدی
خدا اگه ما با تو درگیر میشیم. خب مقصر خودتون بودین. شما با کارتون فراری دادین رفت دیگه. شما الانم دلسوزی میکنی؟ میدونی ستاریه؟ بالاخره هر انسانی یه اشتباهی تو زندگیش میکنه. ما نگفتیم برای رضای خدا بذار لااقل بدیمش یه بابا من پیرمرد بیچاره هم با هم محرم بشن یا با هم به خاطر بچه‌اش که مکان زندگی نداره آواره نشه. نمیدونستی که دختره اینقدر ناراحت میشه. بازم دختران بچه‌شناسی من راضیش کردم، خوش آوردمش. نه تقصیر نه، مادر شد. اون به شما گفت که من راضی نیستم. اون خیلی هم ناراحت بود، ولی خب شما کار خودتون خود راضی میکرد. نبود، بالاخره یه کارش میکنه راضیش میکنه. این مادر رو نمیدونم کجا اطلاع پیدا که زندگی رو به هم ریخت. یه عظیم. حالا هم خب باید هم میریخت. حالا صبر کن، اگه ما پیداش کنیم امکانات دیگه این کار که باش حرف میزنم میگم اصلا دیگه دوست نداری و راضی نیستی با پیرمرد ازدواج که طوری نی. لااقل بیا به ساعت هم میذار گرمشونه، امکان داره اما بالا اون کلبه مال خودت باش زندگی کن. درسته ما نمیتونه خرجی به تو بدیم ولی میتونیم این کلبه که بهت بدیم. آره منم نگرانم چقدر وقته میگم دیگه این خانم امپراتور نمیدید با صحبت کنم نگران او ور ای ور این فکر کنم افتاد دنبال حمیده. بالاخره شما خبر داری به من یه آدرسی یه چیزی یه سرنخی بده. نمیگم تو گفتی، میگم من که همش دورم اوری وری میگردم پاسگان خبر کم همسال خبر کم. آره اینم از صبح طرفی درم خوش که میخوام یه چایی بخورم و حالا که تو میدی خوشحال شد تو رو خدا یه کاری برامون کن کمکمون کن. اگه برگرده باز دوباره شما اذیتش نه میکنید. به خدا قول میدیم تعهد میدیم که این دختر اگه برگشت با روز اگه خودش دوست داشت ازدواج کنه، اگه دوست نداشت اصلا کار با کارش نداریم. من دیگه اشتباه کردم. یه وقت دیدی حالا نمیخوایم به منم بگی از طرف من اینه بهش بگو میخوان جاش نشون زهرا خانم بدم و دیگه ازدواج که دیگه اینایی کنسلی دیگه گفت نه هرچی خودت رضایت داری اینا و این پیرمردم نگرانته دختره نگرانته به تو وابسته شدن. دختر خانم و ایمانی چند روزه این دختر سرک نانی کنه شما جوری نپرسی کنیم ما نپرسی کنیم هرچی کنیم پیاشنی کنیم بهشون چوته و کورا کومت و شانی جوری نمونی کنه با بجوری نیست تأمینمون بینه و نگردین سرپاه این باری گردین ما سرمونه با گوش بگیرین منای زینا کورا دوار کورا به بچه‌شون سلما خان مریض بین با کورا با بجورشون به تأمینمون بین من اصلا خبری از اونا ندارم. بعدش هم وقتی که میاد اینجا شما اصلا اذیتش میکنین. با ما از زنی که ما چکار داریم ما اینگه گوش بگیره فرمون بره گوش بگیره بره بسر کار میانونه چی بیاد و بلا نگرده و بلی بچه چه بگیره چه کنه با متعادی بچه بازی کنه با کمکمون کنه با دواری و بلی گرده برو. خب اون دای زندگیشو میکرد ولی خب شما با کاری که کردی اون ناراحت شد و فرار کرد دیگه رفت. ولی ما تقصیر شما بود. تقصیر ما یا شانی ما دوره ما بنتن و با چنو بود که دونی با دستونیای به جوری نیش به تعویلمون بین من کنه کورا زینا کورا بچه چه داشته بود دست چنه می بود. خب گفتم که من اصلا خبری از اون ندارم. ناری ما چیکار کنیم بین ما تذکری مانه و ما چیکار و زینه آخرش خب به جوری تعویض مون بی به خلقنا داره بچه‌ش بخو یا سرما خوره مریض بود و بله چنو باری گرده ها چنو بار نبود ما سرما خوره ما سرما درش کنم میره به سه حال نارو رو به جوری تعویض مون بین به جوری نکنه هوا شد داشته بودیم نه بچه‌ک منیم نه با بیاندیم دعوا کنم میزنم تو با برزی کار با نجاسی نوردین و من دادمت من یه دو زینه به جوری بیاری تعویض مون بین با
من هاشا جای من وقتی من رسپتی به جو بیارش انا جاسی نوع چوی زنه دلا قید سرت من چی بچه نجوری زینا نجوری یاری تامین من بیما یا به جو بیارش. شما با این رفتاراتون معلومه حمیده باید از دستتون فرار کنه. زهرا خانم ببین پدرت چیکار میکنه؟ میخواد منو بزنه. من حرفا باش زدم گفتم اگه زار حمیده رو نشونه رشکات همین اپراتور دیم بگه بعد چی این خبر داره کورنه خبر داره نه من خبری نه ندارم. بابام بالا فعلا از میگم که بیچاره حالش خونی الان هرسی خوره اعصابش اگه پیداش کنی پدرتون مگه نه یه تصمیم خودش باید بگیره با به خاطر بچه‌اش ناراحتیم مگه کار باش نداریم. فردا اگه حمیده هم بیاد باز دوباره همینطوری میخواین بزنینش. این پدرتون شکایت الان با دستت داره تو اومدی تو زندگی ما هر خبر من از شما اجازه گرفتم که فیلم بگیرم از اجازه زندگی. گرفتی خب ما را خیلی خوشحال شدیم وارد زندگیمون شدیم. میدونی وقت حالا که حمید از خونه رفت بیرون چقدر هرس خوردیم. خب اون دیگه مقصر شمایی. من نه. چیکار کنم؟ به من چه؟ نه مقصر ما نیست میگم که ما از کار خودمون پشیمون شدیم اگه دختر راضی نیست مجبورش نکنیم فقط جاشو نشون بده یا برو باش صحبت کن برو باش صحبت که برگرده بیاد. ما چند روز اطلاعش نوریم تیشانه کار تیشانه ایشان زیر باش ایشان هم نوزایی کنیم. آره نه ما باش گاگا بله شکایت خانم امپراتوری کنیم یه شکایت کنیم. چیکار به من دارین؟ خب خانم تو خبر داری جاش کجایه لاقل بگو جاش کجایه یا برو باش صحبت کن بگی این پیرمرده بیت من میتونم اگه برگرده بازم شما باهاش دعوا نه میکنین. قول میدیم به شما حرفانو باور کنی نه. ما داریم حالا پیرمرد بیچاره یه چیزی مثلا مال خودش دست خودش نیمال اعصابش هم قاطی کنه ولی اطمینان از من داشته باش دیگه این کارو کنسل کی حرف ازدواج تو کار نیست دیگه فقط خیلی خاطر بچه‌هاش جون بگیره هر وقت دوست داره بزرگتر شنی بچه‌ها مدرسه جای امکانه وقت دوست داشتم از اینجا بره بعدا ما نگران شیم تو رو خدا یه کاری کن خیلی ناراحت شیم این پدرتون واسه بیچاره حالا بشه تا من یه چایی برات بیارم پذیره وقت من ببخشید اینطوری باید بعد حرف میزنیم ما باید بعد حرف میزنیم ولی بالاخره ما درک کن ما ناراحتیم ما به این دختره بچه‌اش وابسته شدیم نمیتونیم فراموش کنیم. اما خب عزیزم حتما یه سراغی ازش بگی خب و اینا خیلی نگرانتم اگه برنگشتی شکایت من نمیکنم بهش بگو خب آره قربون دست چیکار کنیم مالی چند روزه با ناراحتی بستر ما کلمون درد کنه ما نشناسیم این چند روز اطلاع میدستنه کار میدستنه ما نانیم که اطلاع دوست کنه چی کوی گردیم با برا دنبالش میگم باش که صحبت میکنی چی میگه میخواد برگرده راضیه یا نه باش صحبت کردی اصلا تو خب اون خیلی ناراحته. خب ناراحته اون کاری که کردین خیلی ناراحت شده. و درسته که ناراحته الان بهتر است که بچه‌اش آوارشه تو خیابون. خب اون دیگه اینو ترجیح داد که از دست شما فقط فرار کنه. خب حالا به شما گفتم رفتم اونجا زهرا خانم باباش از کارشون پشیمون شد چیزه گفتم برگردیم به همین خونه اگه مشکلی پیش اومده منو بشناسیم خانم امپراتور رو بشناسیم با من طرفی به حمیده بگو باشه بعد ببینم چی آره میشه. بذار من یه چای درست کردم برات بیارم این همه زحمت کشیدی خیلی خوشحال شدم اومدی به قرآن ناراحت بودم گفتم خدایا نه خانم امپراتوری مدی سر بزنه نه دختره جاش میدونم کجایه نمیدونم بچه‌اش کجایه دیگه نگران بودم گفتم یعنی چی دیگه نیومده خیلی وقت سراغ ما پس تو لاغل سر میزنی زودتر لاغل همین تو که اومدی گاهی حمیدم اومد خوشحال صحبت بگم ما رفتم منزلشون این بابا ده زهرا خانم ناراحت بود زهرا خانم خودش نگران بود اصلا زورکی سرزاشون بلند شده نه صابونه نه آبی نه نونی نگرانه کیه؟ سلام خوبی؟ بفرمایید بالا از که آقای راننده تشریف رو به خانه امپراتور شانس دارید نکنه با هم هماهنگی کردیم نه اصلا اینطوری نیست من اصلا اونو نمیشناسم یعنی چطوری اگه همونطور که گفتم اصلا از این آقا
خبری ندارم که کجا زندگی پس چطوری میکنه بعد کجا. از حالا یه هفته تو شما سکنت پیدا شد بعدم یه آقا اگه تو مثلا یک خبری نیست. به من چه؟ این اصلا ربطی به من نداره. سلام خوبی؟ بفرمایید. سلامتی؟ سلامت باشید. خوبی؟ بفرمایید. خوبی؟ آه. بفرمایید. گاهی مهربون شدین؟ خیلی. آه ما به چند روزی- سلامتی خوبی؟ سلام علیکم. سلام. الان خوبی؟ دارم با خانم پراتور چند صحبت روزی خانم می‌کنم. کد نیست. گفتم شما دوتا با هم همکاری داریم. قسم می‌خوره میگه نه. میگن چطوری آقای حمیده یه هفته از خونه ما میره بیرون. خب صبح امروز شما میری از ما فیلم میگیریم. حالا یه آقای راننده. آقای نما مثلا یه ساعت یه روز کم پیش باشه. یه سال بچه میرسم حالا اینجا داری؟ حالا میگه نیست. یعنی شما با هم آهنگ نکردید؟ کی نیست؟ با این خانم؟ نه من اصلا همینجوری ما سر اصلا- دارم حالا ندارم. خوش آمدیم. فردا بشینیم ما خیلی نگرانیم. فرازو. بله. حالا شما ناراحت نشو. بشید تا چی با شد؟ ما مگه؟ صحبت کنیم. چه بگی؟ صحبت داریم با فردا بشید تا یه چایی بدیم بخوریم. ما بودیم. من خبری چیه؟ من اصلا با این آقا در تماس نیستم. چند روزی اطلاعات نداریم. و دیوار میشناسش. نسیمونی گو نفسی تامین مونیده. همین بالی گرده. نسیمونی گو نتونسته بود. چی نگم کردی نه؟ چی نگم کردی؟ آقای راننده بله. ما همون روز که برنامه داشتیم خب گفت این دختر گناه داره. برنامه اینه هیچی من الان یه پی دوباره یه چی کردم پی پینو بدم بهت بار بشم میدونم خب حالا ببین هر که برای خودش بسیبی آه. ما الان مشکلمون یه چیز دیگه این چی که من نوشتم بردم سی تو؟ سب کن ما الان مشکلمون چیز دیگه ما الان این آقا رنگ روش هم یه چه حالی داره با اون خدا وکیلی با اون روزی که اومدیم با حالا فرق نکرد یه چه راه هم رنگ روی داره چی شد؟ ما وقت حالا یه دختر از این خونه رفت بیرون دختره میگن فرار که معلوم از کجا رفت چی فرار که حمیده فرار آره کرد؟ خب و رفته من صندلی بیارم دختره رفته خب و این پیرمرد بیچاره از این ور داره حرص میکنه منم دارم حرص میکنم چجوری رفتی؟ چجوری؟ از همون روز گفتیم بذار محرمی پدرم کنیش یه عقدی بخون خب دوباره خواستی عروسی کنه آره گفتیم بذار بخونه لاغر محرم شه و بالا سر به نه تو خانیه نه امکانات هست بیا میکنیم با اون زندگی کنیم خب بالاخره دخترم راضیش کردیم خب دختر دلش نمیخواست از زوره که بیا با زور آوردیش نمیدونم که مادر من خبردار که به زندگی به هم پاشی دختره با بچانه برداشت الان یه هفته از خانه نیستش الان منم نگرانشم این خانم امپراتورم میبینم تو رو خدا یه جاشو میبینیش علیکی به من نگو با من درو مکو خام دونا بالا دوباره خیلی نه با با خدا سیاست من این کردی باش بگو بیا باش بگو خود بیا نگاه که با خدا بالا نیست بخوای بشینی کوی یه کاری هشیری چه هشیری؟ دارم اصلا خدا نمیکنم میگم اصلا توی خونه نیست دختر فرار فرار که جاش کوه بی که فرار کرده کوه فرار اما کرد بالا کلمن رو بزن دلتای اینجا دلتر بالا یه بالا بی بالا درومه من بیرون رهنان مکورم برای ما سرمونی بود جاش کنه که بره پیش جاش اگه جاش می‌بینی خود می‌برم می‌بینی جاش شد بشناسی این خانم این امپراتور خانم جا داشت امپراتور که فیلم میگیره آره من میگم یه پول یه چیزی اگه داری به همین بده لاغت جاش نشون بده بریم برش گردیم به زندگیش کجاست خانم امپراتور؟ من خبری ازش میگم خبری ازش ندارم من. این خبر ندارم آخه مگه شما کار دیکار نیست که فیلم میگیری؟ نه چجوری خبر ازش نداری؟ میگه تا خانم امپراتور میگه همین طوری که یه هفته نمیدن سراغ شما یه هفته خبرم از اون ندارم فیلم ازش نگرفتم اینا راست میگه دروغ میگه دیگه اینش با خودش راست ما با میگه. چی کنیم؟ بالا شما چه اومده که چی کنی؟ ما چه شو بردم پیل همیده که گویی 3008 بده بهتون و برمش اما حرفی که زیم اون روز پلیس آوردم بیرو چه که بردم پیل تعبیر تو بدم برمش حالا که این برنامه خب میشه یه خواهش دیگه از شما داشته باشم شما یه کاری بزنی پولانو پیش خودت نگه دار چه کرا میره دخترا پیدا کنی برامون خب بیارمش اینجا براتون بیارش اینجا حالا اینجا باشه فقط خبر ازش داشته ببینی سالمه خودش بچه‌اش یه خبر خوش خوب کاری که فرار که گوش بده ایشا با تو معلومه دستوارتون من و رفتارتون به شما معلومه که این تو کار نقشتونه نقشه ایشانه این نقشه الان میبینم نقشه تو چنه بگو قشنگ با خوبی چکتون رو بردم واسه کن مبلغ و همه چیز پشت نویسی شو همه چیز درسته نمیدونم نه نگاش کن نه میخوای نگاش سکو همه چیز نوشته خب اینو میخوای یه کاری کنم میره دختره نه میاری تحویل ما میدی چکشم برا خودت من چکی بردم میدونی بوم چکنی باید بشم میدنم واسه چکی بدم میتونم یعنی باور نگیری که بیسش؟ نه خواهی بالا ببینی بیا
تا برام بالای سری بزنم بیا نگاه کن بیا تماشای زیرش کو قایمش کردین الان چه دوری که کو قایمش کردین خدا اصلا خبر بشنوه ما میشه ها یه ایشا کو قایمش کردین ما با چند روز نمیشه ما هم خب تقو تو قامه ما من الان موقع تالا که پلیس آورده میره اصلا خبر هیچی ندارم باش ببرم بالا اصلا تو که بگی بالا باید بشه بیا بالا که باور کن برو افراد خود نبفر تا برام بالا یه سری بزنم منم راستی این یاد رو کنید بالا من بیام نه نی خاطر میشین بفهم یالا تا دروغمون چیه آخه ما به خدا برای رضای خدا داریم کار کنیم دروغ نداریم که ببینیم حمیده هست یا نیست دروغمون چیه یه زندگی وقت بالا دیم رخت پاشونه یه جاروی نمازی الان راستونه بگو قشنگ راست بگو منم میخوام منم جریان سنت چی کردی راست فقط بگو راستشو به خدا میگم که دختره نه راضیش کی یعنی راضی که نمیشه زورکی گفته بی کلبه نمیزنیم به اسمت به خاطر بچه‌ات و بیا بشین اینجا زندگی تا که بچه‌ها سرما نخورن فلان اینا از این حرفا دختره که باشه راضی شد و سر صرفه عقل بشینه همین در حال حاضر بود که حج آقا بیاد دختره چیکار کرد یاد نمیدونم مادر امید سرکلش پیدا شد مادر که اومد دختره گفت زهرا خانم زورکی و اجبارم کرد بچه‌هاش اومد رخت خوابی من یه رخت خواب هم داشت اینجا رخت خواب برداشت به ماشین وسیله چم نبو نه وسیله ماشین بچه‌هاش الان باید چه هیچ جا دینش نگشته منم کنه نه خب جا خیلی گشتیم دارم میگم خانم امپراتور میگم یه هفته پیرمرد یه چند بار پیرمرد بردیم حالش بده سرما میخوره توی هوا سرد گفتم بابا تو بشی تو خونه خودم میرم که پیش میگردم یه امروز رفتم کلانتری هم رفتم گفتم هنچی چیزی در جریان باشید اینا باش گفتم یه زن باده تا بچه هیچ جا نیست شد فقط شکی که داشتم گفتم پیش توه مگه تو نگفتی من میخوام پیش مادرم من میگم تکه بردم پیله بدم تو بردارم بارمش گم برم مگه یه نگفتی جایی میخوام برم پیش ببرشون پیش مادرم ها پس چرا من میخوام شک همین که به خانم امپراتور میگم یقین همون راننده میگه نه راننده پیشون نیست اصلا خبر نداره یعنی من باور کنم باور کن مرا آره ببین الان خواهش میکنم نگاه کن خواهش میکنم این کار دیگه بکن مگه نمیخوای پول بدی به ما چکر خب ببین چقدر چکر چه هم 200 میلیون خب این چکر 200 میلیونه مگه نمیخوای بدیش به ما ما بیا این خانمه به خاطر بچه‌هاش بالاخره تو مردی جوانی ما زنی کاری به دستمون نمیاد غیر از که یه پناه اینجا یه پناهشون بدیم غیر از اینه من نخواستی پناهشو بدی پناهشو دوی سی تی با پیرمرد دروسی کن آقای سی هر رو باشه زر کردیم باش دعوا کردیم با من اگه ازدواج نکنه باز خونه بیرونشون کنیم خب الان بیرون شو منم راضیش کردم الان که الان بیرون شو نگرانشیم نگران بچه‌هاشیم اون نیراج نبا اون موقع باید اگه فکر بدونم آقا یه 200 میلیونه خب 200 میلیون خب الان ما میشه خواهش به تو کنیم اینا امانتی پیش ما باشه چه که صبر کن امانتی پیش ما باشه حوصله ندارم با شاهی زر بحث کنم چه که بدم چه که دام که گم سی کراغونش حمیده نبودم نه چه که بیام بدم تو هم فراریش بدی و هیچ کاری نکنی خب مگه نه کراشه بدی ها من هر چیزی سرتونه با این دختره یا خبرش به من بدی تو کجای تا من برگردونم یا اصلا بد میبینم چه که بدم نه آقا یه گم میرم یه شکایت زنی میکنم. 10 ساعت میزنم اعصابم خورد نکن چه که بدم میگم ما میرم شکایت اکنامی الان این چکه وا من پیش من نگرشی دارم تا این دختره یه خبر خوش برا من بیاری بر من پسات میدم اینا گم چه که مو بردم چه دوره بردارم بارم همیده نه چه که 10 تا فراریش دوی چه که هم به من خیلی بسونی این کمه پولش هم میدونسته که میدونسته کرا پول چین کمه فهمیدی آقا عجب به خدا میرم بدبختی. شکایت میکنم اصلا چه که بیا تا بارم حوصله ندارم با شاهی زر بحث کنم این دختره وقتی این هم قرضیه چه مال دو ماده قرضی مال گوش یکی بده. به اسمش اگه دوباره این بدمش دختره ماشین رو بفروشم اگه تو با این دختره باش حرف نمیزنی هی گل براش میاری دختره هیچ وقت از این خونه نمیره عجب بدبختی مقصر تویی این ما دوباره اصلا من میرم میرم شکایتو نمیکنم برو شکایت کن خواهش میکنم آقا بفرمایید آقا بفرمایید آقا شما با این خانم امپراتور با هم مشورتی مثل آقا من امروز چه مشورتی؟ ما اصلا با هم دیگه در خانم، تماس خودت- نیست. خانم
که الان یه قرار 1 میلیارد ما از این خانه میخوایم، الان یه 2 ساله اینجاست، یه آقا برداشت 200 نفر ما آورد. خب به من چه؟ خب آقا خواهش کنم برو پیته با خوش همیده بسون چه چی میگم با همیده خوش چه بسون خواهش کنم من همیده چه که من بدم پیته با خوش کجا میشم همیده کجا همون میرم؟ جایی که فراموش کنی برو بدینش بگرد تو میره امانت این شانس من بود بس که نگران بودم وای این نمیدونم بد نمیدم الان چه ربطی هم داره میگم من زفت از گناه داره بردارم برو میشه یه جایی یه سرپناهی داشته باشه جایی رو فراموش فراموش میگیرم. خب مگه نمیخوای نمیخوای گیروگون بهت میگیرم شاید دختران لاغر ببینم جاش کجاست. تو میدونی جاش کجاست؟ من نونم جاش کنم من میره تو بدینش مثلا جاش نمیدونم کجاست. با خدا نونم کنم مگه تو نگفتی اون موقع دختران میخوام برم پلو مامانم؟ خب مامانت کجا؟ آدرس مامانت بده؟ آدرس مادرت بده؟ چه که ما بدم میخوام نه آقا خواهش کنم با دل خوش بی سر صدا تشریف یعنی بریم اینه نه همشه با خدا نگه همشه نگه چه شکستانی تو اینجاست. خب برای آقا چه شکستانی تو اینجاست. اینه نه همشه آقا بیاید نگه چه شکستانی. چه که من بدم عادی همشه ریزم خواهش بدم میکنم بفرمایید. چه که میگم اگه تو بلاد میذارم من یه اعصابم خوبه و چه که من بدم آقا بفرمایید. چه که من بدم چه که من بدم تا برم زنگ بزن یعنی همشه ریزم بدم بدم چه که من آقا بفرمایید بیرون. چه که من بدم تا برم خواهش میکنم بفرمایید بیرون. خواهش میکنم بفرمایید. ایگم چه که من بدم تا برم بیا پایین برای چای با هم بخوریم. میخوام چای چه که من بدم میخوام چای با هم برم بخوریم. صبر کن. عجب بدبختی ما خوراتو نرسون. یه هفته داریم ما حرص میکنیم. اگر جوسمش یه بدم اگر جوسمش یارمش خب بیا پایین یه چای بخوریم. چطوری ما استمینان کنم که اینو بدم ره پیداش میبرم بیاریش. یارمش خب اگه من اینو به تو دادم تو رفتی پیداش کردی و نیوردی چیکار کنم من؟ یارمش چی باید گیرو یارمش هم بیرون نه آخه چی باید گیرو بگیرم؟ جروگون ما با ایش هم آوردم پیلتون رو بدم بردارم برمش نه کار کنی نه خب پول رو تحویل دادی دختره نیست. این هم مقصر تویی. حالا یه کارگر میخوای برداری بنویسی؟ در صورتی که اگه من دختره هیچی نمی‌نویسم یه دختره برنگشت تو خونه یا خبری ازش نیاوردی اینو بهت بدم. نمی‌نویسم هیچی نمی‌نویسی خب منم بهت نمیدی. لوست باشه کنم. باشه کنم. پلیس ایشان باید پلیس هر رو بیاری ایرون تا میتونه بخرم من نه از کار کنم از چه برام دست برداری کار گوش کنی بده. من از درس تو شکایت دارم. آخه پوله 200 میلیون پول 200 میلیون ما الان با این 1 ماشین میلیارد کجا 200 کجا آقا 2 سال دیگه 1 میلیارد بچه گیر آوردین؟ فکر دیر از اونی ما خرید؟ حالا بدم قشنگ و زبون خوش بدم اعصابم خورد نکن نه. پیرمردم گناه داره صبر کن پیرمرد گناه داره نمیخوام برم پای صدامونو بفهمه بس کنه بابا اصلا نمیخوام برم پایین که الان این خانم 1 میلیارد بده کاره بعد از یه هفته که بردی یه جا قایمش کردی زد 200 مورد تحویل بودی اگر برد و میشه جا قایمش بکردم یا من میره بدینش یا من میره بدینش بگردم هر خوش یه کاریش یه که فرار بله گفتی شکایت میکنن بالاخره پیدا میکنن بذار برن زودتر که لونرام یه پولشونو بدم که دیگه دهنشون بسش چجوری ما که 1 میلیارد که به ما بدی دهنمون بسته نمیشه فهمیدی تا این دختره بر نگرد توی خونه ببینیم علتش چی بود میگم مشکل اساسا همه تونه خوردی همش خوردی با خدا زنگ اساسا زنگ بزن سردت تا صدر میان قشنگ خب زنگ بزن تا دست پاتو میبنده بره میذاره میبرند بوده بفرما خواهش کنم بفرما پایین خب بدم یکی من حوصله نداره این امونته مال یکیه باید برام بده باشه میگم یه وقتی هر بی بیام بدم تو حالا بتا برام امونت مردم بدم امونت بد نمیدن اگه تیله گرفتی دست من دیگه نمیای اینجا وقتی این دختر توی خونه نیست دیگه میره خودت اگر راست شد خبرم ازش نداری این نقشتونه پول اینو بردی نقشمون رو این نقشتونه فکر من دیگه هر سال کردیم حالا سری باتی با پلیس ما موسی فهمی که این کارو حالا ببین من شکایت نمی‌کنم یا تو شکایت کنی کدوم آبو سلام درد کنه حالا حسین هم بفرمایید خواهش می‌کنم بفرمایید نره بعد پیش بابا ما هرسش بدی بفرمایید خونتون خانم امپراتوری چه وضعی برای ما در آوردن تو خدا بیز زندگی رو به هم ریختن نگاه کن چه وضعی هر دفعه یکی میاد زندگی من می‌کنه گیل هم می‌ریزه میره هی میگه حمیده کجا این میگه حمیده کجا این چه وضعی برای من در آورده تو خدا اصلا من حوصله برای من اصلا حوصله ندارم حالا تو یه چیزی بگو من چه کار کنم بله من چه کار کنم اینجا یا اول پس منم نمیدونم شما چی کار کنی. نمیدونی؟ نه راننده نمیدونه شما میگه نمیدونه پس کی میدونه؟ ها؟
من خبری ازش ندارم. خب لااقل من به خدا بهش نمیگم به این دختره. خب این مرد ببین پسره نه پولاشو برداشتم یه چندار پول اومد. میخوای اینا بدم به تو جاشو نشونم بدی همیدنم؟ نه من اصلا پولی نیاز ندارم. خانم امپراتور خواهش میکنم اینا به تحویل تو میدم. خب شیرینی بدم به تو جای دختره نشون من بده. خواهش میکنم به خاطر بابامه، مگه من کارش هم ندارم. درسته که برای بچه‌هاش نگرانم، میگم هوا سرما میخوره، ولی به خاطر این پیرمردم، این پیرمرد آخه طاقت نداره بس دوریش رو ببینه. خب مقصر شما بودین، این داشت زندگیشو میکرد. آقا خانم مگه نمیگید مقصر ما بودیم؟ بله. این شیرینی از دست من بگیر، چیز ناقابله. خب این ناقابله از دست من بگیر. جای خانم نشونم بده کجاست. من پولی بر نمیدارم. خواهش میکنم اگه شما هم با ما کنار نین، هر چی دیدی از چش خودت ببینا. اول شکایت آقای راننده نمیکنم، بعد چند شکایت کنم. فهمیدی؟ شما مقصرین، شما اون دختر رو فراری دادین، اون وقت شکایت من و آقای راننده رو میکنین؟ خوی آقا راننده و من دختر نزار زندگی کنه با ما. به خدای دختر. خب شما هم اون کاری که کردین میخواستیم با پیرمرد عروسی کنه، خب معلومه اون اصلا عاشق پیرمرده نبود، برای همین فرار کرد. خب درسته که عاشق پیرمرد ناراحت شد. به خاطر بچه‌هاش میمید، با ما کنار میمید، یواش یواش دیگه با هم خوب بودیم، مهربون داشتیم میشدیم. یه راننده‌ای و کازه کوزه مانه به هم زد. وقتی دختره نشست توی ماشین راننده دیگه دید چی؟ تصمیمش عوض شد که بابا من چیکار کنه؟ ازدواج نکنه. حالا شما زحمت بکشین، این چیز ناقابل از دست من بردارین، جای خانم نشون من بدین. منم بهش نمیگم که شما گفتین، میگم خودم داشتم دنبالتون میگشتم، خودم نگرانتون و پیداتون کردم. بفرمایید شیرینی از دستم بردارین، جاش نشونم بدین، دستتون در نکنه. حالا چیکار کنین؟ لباس چیزی پوشن که بیان سراغتون که جاش نشونم بدین؟ حالا بهتون خبر میدم خودم. خبرش بمیدی؟ بله. شماره که داری زنگ بهم بزنی؟ بله. حتما. نره دوباره تصمیم عوض و فکرات عوض و دوباره بگی نه و اگه شما اخلاقتون رو خوب کردین، ما قول میدیم اخلاقمون رو خوب کنیم، کارامون رو کنیم، بعد این دخترم باش مهربون باشیم به خاطر بچه‌هاش. فهمیدی؟ به دختره، به خود راننده، به دختره اصلا نمیگیم به تو شیرینی دادی، به خدا نمیگیم. حالا امتحان میکن، اگه ما رو حرف خودمون وای نسادیم دیگه حرفمون رو هیچ وقت گوش نده. باش. یا بفرمایید بریم پایین چایمون رو بخوریم. چای آماده. به خدا خوشحال شدم. منم همین. بفرمایید. شما بفرمایید. نه بفرمایید. ببخشید منظورم. خواهش میکنم. سلام. تو رئیس زیابات نباشید؟ همون تو من میخوام بره جایی نه جایی نمیخوای بره. خبر خوش. یه خانم امپراتور دیگه با هم کنار میریم. آره انشالله جاش نشون میده، ولی صحبتی تو کار نبود. حالشون هم خوبه، جاش نشون میده. الان گم کش معلوم نیست. آره تا خوش مثلا بدون هر وقت فرصتیمه کسی هم مشکلی پیش نیاد. آره گوزه؟ بشید تا یه چایی بخوریم؟ آره خوشحال باش. خب خانم امپراتور بیا اینجا تعریف کنیم. چه تعریفی؟ بابا شما نهاری صبحونه چیزی خوردید؟ بله. چایی چی؟ نه چایی چای براتون بیارم؟ نه خیلی خوشحال شدم. منم همینطور. چرا زودتر میبدی؟ بعد از یه هفته حالا سکرت پیدا شد خانم. تو نگفتی این دختره فکر کردی ما نگران نیستیم؟ بیام بوینمش بیا من بچه‌ک مریض نوه برگله گیریم که بچه مریض نوه سرما نخوره بامو بالا نگیره چونه پدر جون تو هم دیر از روی دیوونه شه مگه؟ دختره کجا بود؟ دختره که بالا نیست، دختره از همون روز از این خونه رفت. بس رفت تو فکر الان بالاست؟ بالا بود؟ نه ایمده دختره اصلا. چون باری بود چنو؟ نه چنو پایاناره؟ پایاناره منم همین دارم میگم. این نشو زندگی برای ما مریض کن افسردگی و من چای سیمه نیاورن من نخوارم چای. بله؟ چای نخواستم. نه
نه باید چای بخوری مگه من خوشحال واسه نیستی؟ در حال نیارم دقیقم دراز و چای میخواستم. بابت چای ممنونم. نوشت جان تو خانم. اصلا نگران پیرمرد بیچاره آنگنا داره. پدر جون تاریخ تا آماده کردی هرسی خوری لاغر استراحت کو من خیلی جایی برای این جورابات پوشی من جا خبره خنم خیلی چوبنی بخوام پدر جان یه صدایی یا تا برن داده هم چه خبره یه صدایی یا خانم پراتور دفعه که من مرده که رب پایین ها یا آقای راننده داره نمیرم بستم یا نه سه نگاهی کن صدا در میاد کیه؟ کیه؟ ایگم سرم درد کنه حوصله ندارم قشنگ پیلم بردار بیا بده تا پیلم نمیدیم همینجا نشسته تا چه که پیلم نمیدیم آقا انگار که اصلا بابا من حتما زنگ بزنم 110 بیام با دستبند ببرم من ببرم با زور کسی خونه برم بیرون تا بیا چشم بعد بسونه بیا یعنی نه آقا یعنی چه تو برای ما مشکل پیدا کنی همیده که از دستمون بردی خودت ما افتاد زنگ میزنم با خدا 110 بیام زنجیرت کنم مردم برم تا ایگم چشم بدم تا برم چشم بدم پیلم بدم تا برم پول تا بدم آقا من این پول امانت گرفتم فعلا گروگون این دختره تا هوایش کردی گوشیدی این دختره تا هوایش کرده گروگونی پول نگران تا این دختره یا خود جاشو نشون میده یا بیاش برش گردون و من اصلا نه ترابطی و مدوری نه همیده و نه هیچ که به من رب با خدا من از شک دارم میدونی سنا به خاطر اینکه وقتی این دختره رو آوردی اینجا رسوندی از عروسی یادته آوردیش تو خونه ما این دختره دیگه اخلاقش با ما عوض شد اصلا دختره با ما و حرف ما گوش نمیده الان با من ربطی ما چی کنم الان تی دختره نه هوایی کردی من از دست تو شکایت دارم برای شکایت بیا بالا فعلا اینجا تو کاری دارم آقا بیا اینجا مگه حرف حسابی سرت نمیشه نه ایشا حرف حسابی سرت میشه حرف حسابی سرت میشه یا نه ایشا اگه دیگه دعوا میخوای با یه زن بس کنی اصلا برای خودت مسئولیت داره به خدا برای خودت مسئولیت داره آقا عزیز چه که بدم پیلمو بدم میخوام برم کار دارم من الان اگه زنگ بزنم بگم این آقا اصلا بی هوا درم باز بود یه لحظه بدون اجازه زنگ داخل بزن هر چی خیلی زنگ بزنی زنگ بزن تا بیا اگه من الان زنگ بزنم 110 میگه این در باز بود یه لحظه این آقا بدون اجازه وارد خونه ما شد بعد تکلیف تو چی میشه ایگو میگاری حرف حساب حالیتون نیم تو حرف حساب حالی میشه تو بدون قانون وارد خونه ما شدی تو برات محکومیت داره تو برات اشکال داره وارد خونه شدی یعنی چه تو پول دست من داری مدرک داری چه بدم مدرک داری مدرک دارم من نشون بده خودتون مدرکی کنم تو الان زندگی ما رو خراب کردی پیرمرد بیچاره اصلا استرس استراب داریم ما یعنی چه وضعیت ما درست کردیم الان منظورت چه نسیسه پیلمنی برای خود برای دینش بگرد خود اینه هر جا هسته برای دینش بگرد پیلت بسون و هنون و هر کاری که بکنم من از میخوام برم گوش بده ببین من حرف درست میزنم یا نه من میگم این خانم جاش نشون من بده من اونم کار جاش نشون تو بدم تو خودت چه پیلم بدم شما قانون یا کرای دختران حساب کنم کرایشو گمم دامه که خوشه بردارم بود نه فراریش بدینو چه کم بدم میتونم هیچی گوش بده الان یه کرای خانم که خیلی میشه خب برای خوش آخه تو با 200 میخوای کار هم بیاری برای خوش بسون اصلا من ربطی ندارم الان کراش 2 سال تو خونه ما دیگه میگم هزینه‌شی بود وقتی با 200 میخوای کار هم بیاری خب برای 200 از ما هم اطمینان میکنی حتما بیا با خونمون رو بگردی اصلا بی خود من اجازه ندادم تو بالا بگردی این چند روزه که با میگردیم ما میتونیم پیش دوی نه پدرجون الان الکی من همیده رو گول زده همیده داره من میخوام برم پیش مادرم از این با این آقا ازدواج نکن من میبرم پیش مامانم همیده رو برداشت از خونه بود بیرون به سان آواره که حالا زد به کار منم که همیده رو شما قایم کردی ایگو اصلا خون مگه اینا رو بیا چه اوی تعریف کنه با ما بیا بیرون حوصله ندارم با قرآن تو مغزت میزنه با حتی شوخی گرفتن من اون پایین فکر کردم از خونه رفتی بیرون نقطالا بیار اینه چه که من بدم سرم یه خانم امپراتور شد بیا پایین بیا من حوصله ندارم این پیرمردم اعصاب حوصله ندارم او صندلی دیرزونی اگه این بابا پس افتاد به خدا تا قرون آخرش ازت میسونه دیشا باشه فرما آقا فرما نزدیک من نشو اصلا نزدیک من نشو زنگ میزنم میام میبرم تو از شب با روح خوش برو پایین این چند روزه که ما پیلر داری هیچی حالی پیش طویل دار آقا
برقا اینه بیا چکمه بیا بدم چکمه بیا بدم چکمه بیا بدم من اصلا تو مشکل داری مریض بیا چکمه بیا دیرتونی ها اشاره بانی من دعوت داره پیلیمان بیه برد پیله برای حمیده خوش بسونیم پول اصلا به ما چیزی نداد پیله برای حمیده خوش بسونیم حمیده من اصلا حمیده نه میتونی چی پول ازش بگیریم ایمان رو نه قرین رفتیم پیلمان دای آره بفرما آقا بیرون خواهش کن بفرمایید این من بیچاره حوصله ناره نه یا بیچاره یا یه چی من تا همین اینو ندیم پیل من ندیم خدا و چکمه من دارم. نیم قربونه حمیده نفروری دو این را پیلش هم میخوین ما چه کار این فرارش که این آقا کته منه گم یا برم یا مادر دارم اومد پلو مادرم و زنه برداشت رفت فرارش که جب به کارمونم چه سکو یه نیزنم بیستره آقا زنه فاتو سر فرار تو برو اومد قشنگ چکمه بدم پیل با زبون خوش آقا بگم خواهش میکنم برو پایین عقلی داشت بود آقا برو پایین میره برو خونتون زنگ میزنم ما زنگ بزن تا بیا یا بیا با هم صادق زنگ زنی هر زنگ زنی من همیشه نشست به زنگ زنی به هر کی زنگ زنی زنگ بزنم بیام ببرم تا با خدا با من تا نه میکنیم شرمنی یعنی چه شما دیگه پرروش نیستن ما هر دقیقه میاد یه چیزی بندار میکنه یه روز میگه حمیده نمیخواد یه روز برش پیش مامانه چکمه چه جاتی پیلم بیا چکمه بیا تا برم برم آقا میگه تو حرف حساب سرت میشی یا نه نه ایشا حالیتونی عباس پیلمان حساب که تو واسه قانون واردی خونه شدی پیله واسه مدرکی چکمه مایسته 200 میلیون چکسه آقا واسه مدرکی واردی خونه شدی چطور فکر کردی اول بار تو نه خوب فکر کاره که اگه پیرمچشش بهت خورد درجا افتاد واسه کی زواگوه حالا ایران که آره شب ننی بگرد شری پیرمرد گردن نزد خواهش میکنم ولی او سه دونم چرا خواهش میکنم دیگه یه بی تربیتی نباش خدا گوشو او سه دونم چرا خدا موقع تو تو دیگه خیلی پروش نیست سر ما گوشو میدن راه چه راه و درم دست بدا پایین حالا او سه یعنی بای بیام همیدنم بلش کنه بلش بدا کنه بلش پایین کنه در خودم میشکنم هرچی من یه به تو نگفتم پروش شده بی تربیت همیدن بدون قانون وارد خونه شد بدا پایین کفشل بیا کفشل کفش بود گوشو همیدن و درم راه کفشل من مردشی ها بدا پایین یعنی چه کفشل من مردشی یه مال خر حساب کردی برقا گوشت کنی بی احترامی نکنی تو مغزت بیاد بی احترامی نکن دست بلند نکن یواش صدا برقا من تا یعنی چه؟ نکنیم شرم ننامون آره دیگه یعنی چه یکی از بیکاری خودش رو دنبال ما میگه تا نبخوریم مثل مردم یعنی ارد برو یه پیدا نشه اینجا به خدا یه پیدا شد یه خودم اینو تو مغزم بیارم ما زندانم بیفتم و تو مغزم بیارم پایین اگر دبرو اگر خودتون پیل نکردم موسه دفعه یه بار اگر پیلتون یه بار دیگه به دارم میگم باز زبون خوش یه بار دیگه وارد خونه بشی میگم این من خودم میکشم میافتم تو زندان گمشو برو پا لازم برو بالا باید چه خواستم تا نفکنیم دعوا کنیم با مون دفعه یه بیان داری خونه پنشه داری آرام پرو زندگی ما رو به هم ریخت اصلا زندگی حوصله یعنی چه؟ ببین چه زندگی برای ما درست که پیرمرد بیچاره آخر عمریه داره بلنشه میلرزونه تربیت پدر جون دیگه هر کس زنگه داره باز میکنی ها گوشیدی؟ آیفونم قطعی کنم اگه زنگه دیگه با تلیفون صد دبادیه بیشو زن بده کارمونم که پول بدین مامه گذاشت دهن حمیده گفت من میان کرا خونت حساب میکنم کران حساب میکنم و میبرد پیش مامانم زن کراشه که حساب نکنه بده کارمونم که بی تربیت کسی زنجه داره باز نکنی پدرسونا پس چند میدن مثل ولی یا میرم نگون چه حمیده که ترش کورای ره ایزا نیستش به چه برداشت فرار که معلوم کوره نگونم همانو در ازا ما یک تا اصلاحات بگیریم اصابونه حوصله داریم نه اصاب داریم دختره با از مسخره که با این پسر راننده برکو آوازو گوهد بگیری با حوصله ندارم یعنی چه؟ پیل او برکو بانه
بدون بلف شما نام